سلام، مانده نباشید. با گزارش ویژه خودتان خوش آمدید. اگر شب است شبتان بخیر باشه، اگر صبح است صبحتان بخیر باشه. خلاصه همی هر وقتتان که است بخیر باشه. عمر کوتاه است، خیلی با محبت زندگی بکنید. ما در بین خانه هاست، خانه هایی که 1001 رقم داستان در خود داره و این داستان ها به کدام زمان برمیگرد؟ زمانی که پایتخت افغانستان از قندار به کابل انتقال دادن، بیشتر منطقه های کابل رنگ و رونق گرفت. کوچه ها ساخته شد، خانه ها ساخته شد، کوچه ها نامگذاری شد، نام های مختلف مانده. چهارراهی ها را، سرک ها را و کوچه ها را. بسیار جالب است. از امو زمان که اینجا کابل قدیم است وسط پیدا کرد. حتی شهر نو کابل هم میگن که از اینجا وسط پیدا کرد. در اول گفتم ما در بین خانه هاستم. کدام خانه ها؟ یعنی کابل قدیم، خانه های گلی در پهلویش حال کم کم پخته هم از بعض خانه ها. دست چپم باغ قاضی، یکی از باغ های مشهور و مطرح در کابل قدیم. دست راستم هم کابل قدیم. پیشتر از اینجا کوچه سلام علیکم، کوچه چای را داری و رو برویم سینمای بهزاد. امروز هست هدف ما اینجا یک کوچه است به نام کوچه ملا غلام میگن. چرا این کوچه را به نام ملا غلام میگن؟ این کی بوده؟ در سابقه یا کسایی که مردمدار می بوده یا پیسه دار می بوده. خلاصه ای را پرسان میکنم که این آدم کی بوده و زیاد گپای دیگه هم بر شما داریم. ما جای نمیرم، شما می گلاس چای پرتین تا آخر ببینین که ما به خاطر چی آمدیم. اگر لذت نبردین پیسه تان پس نه، مصرف اینترنت تان هم میتون آنچه که میبینید. این ملا غلام کی بوده؟ ملا غلام مولای یزی مسجد بود و خلیفه خانقاه پالوان صاحب بود. این حال تو باش به من گفتن که اینویج در بین از یک کس هست به نام شیر منطقه. کی از شیر منطقه؟ نه بدناش نیستم، خکلگی از ما میترسه از همین بچه ها. این دیوک بی سابق ما دستن دینی بچه های خورد بده میشه یک دروازه بود. ما بار تو را وردارم، تو بار مرا ورداری. هیچ مشکل نداره. با اون خداحافظی کنم باز تقسیم کنم. کامرا ریکارد است. خب به هر صورت باش که یک تعداد دیدیم. اینجا یک بچه است به نام شیر همی منطقه. بیاین بیاین، نه نگیره غرض. بیاین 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 کلتان بیاین که سرک هم فرصت شوه. کلتان اینا رویایتان اون طرف کامرا کنین. یا خو رفیقای همیشگی هستن. ما یار زیاد دوست دارم و یا مرا زیاد دوست دارن. اینه سعی کنین. مرا زیاد دوست دارین یا نه؟ بله. نام خدا این گوشم کار شد. از دسته که چیغ میزنن مرا دوست دارن. و شما هم کوشش کنین که با نازنینکا با طفلکا یک برخورد بسیار خوب داشته باشین. خدا یار یگان دانه کلا خراب اگه قندولک میگه یک چیز میگه برو که کلم خراب است، برو که سام خراب است. نه دیگه این رقمش مزه نمیده. اما تو نیست بچه؟ بله. همین پیشانی ترشا را خوش دارین؟ نه.
پیشانی بازار خوش دارین؟ نه سایکو این حال تو باش به من گفتن که اینویج در بین از یک کس هست به نام شیر منطقه. کی از شیر منطقه؟ اینمیسته. خب جور هستی؟ شکر. صحتت خوبه؟ شکر. حال نام شیر منطقه است؟ آه. در تذکره؟ در تذکره نه محمد احسان است. خب در تذکره محمد احسان است. آه. محمد احسان حال تو چرا شیر منطقه میگن؟ از بدمایشی میکنی؟ نه بدماش نیستم خب کلا از ما میترسه از همین بچه ها. میترسه که مام برم حالی چرا از تو میترسن؟ کلاب کار کردی؟ کلاب بوکس میری؟ فری فایت کار میکنی؟ بدماش منطقه است چرا از تو ترسن؟ نه فلانی میرم کلاب فلانی. از همون خاطر گفتی همون چی شانگردان میزنی دیگه؟ چی میگن شانگردان میگن؟ نه قپان. قپان؟ آه. قپانش چرا قمه؟ قپان از اینجا میشه. خب از این بغل؟ حالا اگه مرا پرتی جوگار نشم میشه؟ افغان نشی. افغان میشم؟ آه. خب قپان دیگه امی دیگه چی هایش هست؟ یک رقمش هست؟ یک رقمش هست که چت است؟ چه 10 صفر میشه این رقم چپا میشه دیگر دوشانش در روی زمین 10 صفر شد خلاص شد برد. چت میکنی؟ آه. امی پالوان خوب چه رقم میباشه؟ پالوان خوب خدا اعلان میتا. خدا اعلان میتا. خدا اعلان میتا یکی دیگه پالوان خوب میدرای دعا میکنه پس میبره 10 صفر حریف خدا میکنه. من دیگه میگم که این کوچه هیچ موتر راو نیست مگه اینه کلان موتر از این کوچه آمده آفرین از این موترم. خب گپای ما تو مان گپ ما تو سر چی بود؟ پالوانی چت. پالوانی چت اینمی پالوان خوب گفتی چه رقم میباشه؟ خدا اعلان میتا در توشک که میدرای دعا میکنه اول با که میدرای سر خم میدرای حریف خدا 10 صفر میکنه پس میبرای. بیشکت است خیر ببینی اینی هم پالوان خوب ها؟ گوش خدا باز میدان نمیکنه پالوان خوب یا میکنه؟ پالوان خوب گوش خدا خودش میدان نمیکنه دیگه در توشک میدان میشه. همه تو میشه؟ در توشک خودش میدان. یکم تو پالوان هست خدا اعلان میتا میره اونجا جوره پایین پا گوش خدا میدان میکنه. جوره پایین پا؟ تو خب پایین پا نداری؟ نه. اونو بچم گوشت سیر پا داده میده کرده یا همه راست خدایی میده است از ماشاءالله. خب حالا این حالا که شیر منطقه ترا میگن نه دیگه به خاطر چی میگن؟ این خود پالوان هستی دیگه؟ اینو میگه خدایی زور پیدا کردیم. خدایی زور پیدا کردیم؟ این زورو بدر مردم پیسه مصرف میکنه مردم خرج میکنه سر اندام خود در کلاب میره انرژی میخوره دیگه میخوره که بدر این خدایی از قلدر شده؟ مگه بدماشی خونه که باشه؟ نه بدماشی نمیکنم. شیر هم میگن یاد داری؟ شیر یک تا دارم. میگن ملام هستی؟ هستم ملام هستم. در ملایی چی را یاد گرفتی؟ در ملایی کل چی در دیگه همون تو سوره. آفرین نام خدا. در شیر چی را یاد گرفتی؟ شیر دیگه یاد گرفتیم ترسم آخرینی. بگی یک شیر بخون. بسم الله الرحمن ترسم آخر زغم عشقت دیوانشم از خود بخودم رای میخوانشم آنقدر باده می نوشم که شم مست خراب نه دیگر دوست شناسم نه دیگر جام شراب. همین شعرت چی مفهوم داشت میفهمی؟ نه. اما تو خوش داریش؟ تو نمیفهمی که مثلا چی معنا میده یا ایران پرسان کردی از کسی یا نه؟ نکردی؟ نه. مثلا شعر بسیار خطرناک است. نیست اما تو؟ خب خیر ببینی خیلی تو ملام هستی دیگه یک دعا که باز ما بریم دیگه دعا دیگه نکو خنده نه بگو دعا کس خنده نمیکنه بلند کنی کلتان دستایتانه او این طرف به طرف کامرا سعی کنین بلند کنین دستایتانه کلتان بسم الله خدایا کل مردگان ببخشی خدایا کل توفیق بدی کل گیره خدایا دیگه خدایا همی کل ما را زنده خدایا در راه راست هدایت ما کنی در راه چپ هدایت ما نکنی. چی خوب یک دعای کردن خلا هست کوتاه. آفرین نام خدا کلتان دستایتان طرف کامرا بلند کنین بای کنین دیگه این حالا دیگه ما یکتان ایجا نبینم زود خانه برین که باز با تشویش میشه برین دیگه خداحافظ کلتان براستی که شیر بودی برین خداحافظتان دیگه برین خداحافظتان خداحافظ خب گفت ما شما خداحافظ
نمیشه دیگه. ما باید یارو در اول گزارش رخصت کنیم که باز در کدام جای نفتن کدام گپ نشه، بیاز ما دست ما نمک نداره کدام گپ دیگه نشه سر ما. همین خانه رو تصویرش داشتی در اول گزارش؟ یکی از امو خانه‌های قدیمی مسابقه دمی کوچه ملا غلام است. تصویر ببینین که من هم یک کس را پیدا کنم. باز بخیر میده میریم دیگه طرف کوچه ملا غلام. خب بچه ها شما نرفتین دیگه؟ همین کاکای ما گفتن گزمی منطقه است. سلام علیکم. سلام علیکم. صحت خوب است؟ جانه که جوره؟ شکر والا. پس در خدا. قربان سرت. همین گپ من تکراری هم شاید شوه. همین خدای مرد به دستمال و به شالک نسازه. یه زم مسابقه مانده. بله این رواج مردم افغانستان است که دستمال و لنگی و چیزا را صرف میکنه. اما خانم‌ها را که میگن جای بریم باید 5 سال منتظر باشه. باز از مردا چه رقم است؟ از مردم که یک جای میره خود یک قدیفهش شانه میکنه و حرکت از دیگه. بسم الله الله اکبر. باز دیگه خلاص. میگه پیشو که بریم. خب همین خانم‌ها که همقدر جنجالشان زیاد است ارزشش هم داره. ارزشش هم داره و چه اثر دیگه. چه اثر که یک جای رفتی یک 2 ساعت پیش خبرش کنی که بیا که بریم دیگه. الا که دمو تایم برابر. دمو تایم برابر شد. قربان همین نام تا برام بگو. نام ما امیرزاده است. باشنده همین منطقه هستیم. یک 50 سال میشه میشه زندگی. بله 50 سال شد. 50 سال. این 50 سال پیش این کوچه را همین رقم بودی کوچه ملا غلام؟ والا این کوچه ملا غلام اینجا پوشاندگی داشت. سابق یعنی این منطقه تا اون خانه را پوشاندگی بود. سرش پوشاندگی بود. سرش پوشاندگی بود، خانه بود. دیدم جنگا چپه شد تا می سال 71 70 این منطقه من تو پوشاندگی تو تنگی بود. بازیشو پس کردن دیگه حالا خو نیست. چپه شد دیگه باز. چپه شد. خودت دیگه از اون سابقایش هست؟ سابق هم اینجا است. کاکای ممی سابقه می هر کوچه را به نام هر کس میکردن سرک همونطور است نه؟ بله. اینجا را ملا غلام، این ملا غلام کی بوده؟ ملا غلام مولای یزی مسجد بود و خلیفه خانقای پالوان صاحب بود. در کوچه چایراداری. چایراداری یکان 212 سال پیش او در این منطقه چی داشت؟ زندگی میکرد. زندگی میکرد و بود باشش بود کلان همین منطقه و همین چی هم آدم بود. باز هم هر منطقه را آدم که کلان می بود باز بنامش میکرد. بله حالی هم میکنن این کارا رو دیگه یا نه؟ والا یگان جای نام میمونن به نام یگام تا یا نه؟ هم یک کسی که نام ماند که خودش نیست دیگه. فعلا نیست. سابق که بود همی سایه هم مردم های سابقه سایه که بود مردم محبت و صمیمیت که داشتن او چی خلاص و دالی بود تو نیست. نیست که کوچه را به نام یک کسی. باز هم 1000 بار شکر است که در این منطقه زمین باقالی تا پیش مکتب عاشقان عرفان صمیمیت برادری اندیوالی دارن و این همین رقمش مزه میتنه. بله تو چی نیست ما هم تو خورد بچه بودیم اینم قدر اندمی خانه پشتی گودی پران و پشتی چیه تو آجل یک بالا میشدیم هیچ پرسان نمیکنیم کمی از کی است. همین 40-50 سال پیش هیچ تو چی نبود که خانه کیست؟ یک اعتبار اعتماد یک اعتبار و اعتماد. تو فکر بد نبود که یک آدم در خانه کسی. نه چی نبود آزاد میرفتیم همون چیزی که چی ما بود سر بام بالا میشن از یک خانه بالا میشن در 5م خانه 6م خانه مبرم. خدا کمند نکنه. خوش شدم از دیدنت. ببخشید مزاحمت کردیم برات. برو این حال کار داری کارم داشتی که از کار نمانی. بخیر باشی. بسیار تشکر. سلام. شما خوب هستین؟ تشکر. چی میکنین اینجا شما؟ ها؟
چیز می به خاطر شما آمدیم. به خاطر ما آمدین؟ کجاست خانه تان؟ خانه مده کوچه. در این کوچه؟ خب مکتب میری؟ نام خدا خودتا؟ نام خدا تام؟ ما کوسم. آفرین. یاد گرفتی یگان چیزه؟ خیلی با ما بخوان دیگه. چی تحفه داری با ما؟ میبرد چی بتون باشه اگر بخواهیم. خب با ما چی تحفه داری؟ چی دوست شعر، قصه، ترانه چی داری؟ نیخوان. آفرین. بخوان سوره میخوانی آفرین. بسم الله الرحمن قل الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد. ولم یکن له کفوا کامل. آفرین. نام خدا اعوذ بالله بسم الله را باز بگو خود دیگه هدفه خب آفرین. برین دیگه خداحافظ برین خداحافظ من رفتم با مان خدا در شهر کرنا دیگه دیوک زیاد است. مگم جالب است که دیوک ها حالا یک بگویم که چپه نمیشه. نه حالا ما خوش نیستیم که چپه شوه، ولی بازیگام تا شاید بگویه که این امیر میخواه که چپه شوه، ولی جالب است که در قدر باران و برف یا هنوزم دیوک و نمو دیوک است. امروز بیادر معرفی شیم. صحت خوب است؟ جانک جورت باش که سلام تصویری سی بیشتر که بود سلام بدون کامرا. خیر سلامت باشید. بگی یک نام تام خوب بگم موجه. نام خوجه محیدین است. باشنده از اینجا خانه ما تقریبا 75 سال است که ما اینجا هستیم. خوجه محیدین است نام. خوجه صاحب محیدین امی کل کنای منطقه شما هستین مگر؟ والا کم بسیار کم اینجا مردم ها مانده. مگر شکر که ریشت سیاه است. نه ریسافه چدیم سالا. آن سیاهی زیاد است. نه ریسافه چدیم. قربانت. 70 چند سال بود؟ 75 سال شد که ما اینجا. 75 سال. حالا وقت خود داری مزاحمت کنه؟ مشکل نیست. قربانت. این گفتم این دیوک است. این دیوک به سابق ما دستند اینی بچه‌های خرد بده میجی یک دروازه بود. خو این دروازه داشت. دروازه بسیار یک چوبی کلان داشت دروازه که وکیل صاحب سلیمان میره قائم میکرد پیش میگیره از طرف اجماعی دروازه بیخی بند میشد را بند میشد. تقریبا 35 36 خانه در کوچه است که ما خودمون دو اولی داریم که یک طرف از این کوچه را داریم یک طرف از اون کوچه را داریم. دو کوچه را داریم ما دو اولی داریم که دو طرف را داشتیم. اینا صمیمیت و محبت که اینجا دروازه را بسته میکردین؟ این دروازه بسته میشد بیخی از طرف شو. از طرف شو بسته میشد. اینی خانه وکیل صاحب سلیمان است که تقریبا از سالم بالاتر یا دروازه چی است؟ کور کنی نیست کشیدنش کی جای کوچه دایمی ول اهودندش سابق بود جو زیر زمینی بود زیر میرفت کوچه بسیار بلند شده این دروازه چیز که اینی دیدویا که میگه سابقه است هیچ غرض گرفته نشده صرف دروازه ای کشیده شده خلاص خودتون پتکان کردید در پشت اینی دروازه پتکان میکردیم ما صحیح والله خوبش و با بازی چند فامیلی که گفتید اینجا بود که تابالی آمه است یا بعض کسایش نیست بسیار کم است که مردم والجی از مسابقه هیچ نمانده یعنی که این مردم چقدر بدون کدام گپ سخن یک جای با محبت زندگی بسیار محبت بود یعنی ما خودمون به ایدا یعنی خانه گشته که ما وطن نمیرفتیم ما خودم از بگرام از وطن نمیریم یعنی خانه گشته این وطن ما اینجا بود یعنی که دروازه اونجا رگواز هم میماندین دیگه از دو زیگه پا هیچ مشکل نداشتیم راه بند بود تو باش کمی لالا که ما کت کراچی آمده میام برا از کجا آمدی؟ از پشت مسجد آمده خب خیر ببینی میریم اما تو کمک پیشتر دیوک هم داریم دیگه پخشتر داریم بیا که بریم دیگه والله که پخش داریم اینجا حالیش بسیار بلند است از این که پخش از این که پخشتر داریم و دیوک از این که پخشتر دیوک که در اونجا فعلا دو اولی هست دیوکای پخش زیاد جالب است که تو جایی که بسیار تنگ شده باز این ما نوزه جور کردیم این بسیار تنگ بود این سابق بود کل از کوچه خامه بود این می آقا خان جور کرد این کوچه بلند شد اون دروازه را سکو اون دروازه خانه سابقه است اون دروازه اولی کلان اینی که اصلا سکم دیوالای پخشی سابقه ماندگی سونا اینی که از خانه حاجی صاحب غلام است اینی حاجی صاحب غلام است اینی حاجی صاحب غلام است اینی مسجد مولا غلام بود این ما ترمیم کردیم شهیدش کردیم پس دوباره پخته جور کردیم بسیار یک مسجد تاریخی بود
خیبیات این طرف یکم تصویر مسجد هم میاد. این مسجد تاریخی بسیار این مسجد هم به نام خودش بوده. بعد نام ملا غلام است. مسجد ملا غلام است. تا حالا من می‌بینم که مردم بسیار بدم انداختن به نام مسجد ملا غلام هست. صحیح. این مسجد هم نام خدا خوب کلان است. نه نام خدا جور که باز میریم داخلش هم میریم. خب داخلش هم میریم. بیایم خیمه طرف بریم. اون خانه حاجی صاحب غلام است. تصویر از اون ببینن اگر باز شد میریم اون طرف هم. باش که می دوستا و رفیقا بعض نشانی‌هایی را که گفتن ما باز اونمون را دیده میایم در تصویر که میگیم باش دقیقاً غلام است این خودش. این اولی بسیار کلان اولی در نصفش فروختن اسمی اهل تشیع مدیج زندگی میکرد. اولی را فروختن نصفش هست نصفش سر مردمای چی سودا کردن تکانه‌ای ها نصفش هست. این مسجد ملا غلام است. باز است مسجد باز میکنیم مسجد. خب خیر از باز تصویرهای مسجد هم داشته باشیم. بیایم که بیشتر بریم. استکایش هم هیچ بودن همیشه؟ نه هیچ بودن نمیشه که کنیم جسا که نقیه است. اما قدر قرامت داره. یک چیزی را که ما میخوایم بگویم پیشتر گفتی که یک گپ مهم هم میخوایم بگویم به خاطر همین دیوک این حالا بگو کم گپ مهم چی است؟ همین دیوک که تو راست که این سابقه بود حالا فعلا که این مردم میشینه سابقه بود همین یکی که پردیش میگه از ما تو دیوال ما فرق نداره پرت چوب تا سر دیوال ما فرق همین دیوال همیاله که سعی کنی از 1 متر بالاتر است این دیوال این دیوالای پخسه‌ای سابقه است که از 1 متر بالاست میگه پرت چوبت مشکل نداریم ما شما کلمو برادر هستیم این خانه ما و خانه تو نداره اول زمانی شده که یک خشت نمیمونه یک بلست میگه نمون سر دیوال ما نمونی سعی کنین رواداری را اگر سابق کتال مقایسه بکنیم ولی یک بلست کسال به تک خوده کس را بسته میکنه نه هم تو راوس که را بسته را تنگ میکنه فکر اول فکر که اینی خانه اینی می خانه که می سر دیوک است اینی خانه است اینی خانه سینه رواداری همسایه کرده گفت با من مسابقه گفت پرت دیدیو که همینجا پرت پروانه داره پرت یک شانهش سر شانه من پرت یک سرش سر گفته خودشان میگه 2 متر دیوال است بعد نقص نداره پرتش بار سر شانه من میگه سر دیوال زمین میور داره این به این معناست که ما بار تو را بردارم تو بار مرا برداری هیچ مشکل نداره باز یک قسمت از این باز همونطور است که این همسایه داره این همسایه باز یک قسمت یک پسخانه یک جور کرده گفت پرت تو همین پرت هیچ مشکل نداره نه یعنی مقررواداری که باشه دنیا گل گلزار است یک چیز دیگه که همین دیوکا سابق برق و چیز نبود نه که روشن شود چه رقم دیگه که میرسید مردم شب تیر میشد سابق که بود شمدانی بود شمدانی یک رقم پلتادانی بود میماندند شب میموندیم زیر این کوچه ها دیدیم سر این دیوالک ها میموندن که یک روشنیگاه مقصد شب لامپا ولکین خونه نه پلته بود که ما خود ما یک زیارت داشتیم ما مسابقه هم که ما داشتیم یک پلته داشتیم یک چیز دیگه هم به نام شیطان چراغه همون بازی دیوکا رو روشن میکرد که کسی اگر تیر ویر میشه کال بدر در جویش نفته بخیر سلامت باشی یک دیوک دیگه هم داریم از که پخشتر این خب بلند است یکی دیگه هم داریم که از این پخشتر با تصویرایش هم میبینیم تشکر وکیل صاحب بخیر سلامت باشی بخیر باشی قربان سرت بخیر باشی همون یک گپ است نمیگه همیشه یک کار بکنین که یک روز به نیکی یاد شوین این هم خانه ملا غلام است بیاییم در زندگی هر کار را که میکنیم کوشش بکنیم که کار خوب بکنیم وای از اون روز که یک کس به نام بد یاد ما بکنه بهتری است که به نام نیک آدم یاد شود آل خود ملا صاحب نیست خدا مغفرتش کنه دیگه در این دنیا نیست روش شاد باشه ولی کار نیک کرده که اینجا
بر مردم خدمت کرد از دل جان. امروز به نام نیکیات میشه و خانه کش هم نیست، مسجد هم مانده، کل چیز سر جایش میمانه و ما میریم. به هر صورت گزارش ما وقتش تمام است. ننگیالی جان اخ میشناسین. بیا ننگیالی جان بیا. چی حال داری؟ صحت خوب است؟ بخیر هستی؟ حالت خوب است؟ چی گپ است؟ خیرتی است؟ ننگیالی جان کس که همیشه مردم بخش یگان گپا بگویم در کدام بخش بگویم؟ همیشه همکاری کرده. چی آوردی؟ یعنی میده سیو است از میدان شهر. همو دکتر صاحب چی میگنش؟ شمس الدین شمس. امیره گفت که ما یک کمک جای مشکل برش پیدا شد. گفت این امیره دیگه برای رفیق جان توفه بده که بگو کم ما توفه آورده؟ ما خو زیاد آورده. خیر ببینیم مگم چی یک سیب است که می طرف خنده میکنه. از میدان شهر است رسوالی جلیس تکانه دیگه. سیب تکانه. تکانه. اوجا باز چکش چقدر خوبش است. لبنیاتش خودم داره. ماسش، چکش، مردمش، کل چیزش خوب است. این دانو موجود. نه؟ یک روز یک گزارش اگه بگیری که اونجا ببریمت باغا بشینی قریایش سعی کنی دیگه سعی کنی. خانه را بلد هستی کسی؟ این خانه دیگه از ملاغلام هستند. اینا خوب است خم میفهمی. نگفتی آلمان نمیفهمی. شوخی میکنم. ننگیالی جان بسیار یک آدم اجتماعی است، ما را زیاد همکاری میکنه. خانه پدرت آباد. بگی یک سیب بگی دیگه خدا رو حالا میالم جا بخوریم. این ششتگی است پاک صفاست. پاک سوتر است. ها؟ پاک است. بگی تو نمیخوری؟ تو بخور. بگی خیر حالا با ما آوردن تام بخور یک تا. خب بیا دیگه. ها؟ بیا نه پالوان. تو چه خدا دور میگی پالوان جان؟ خب تشکر میکنم از شما. از ننگیالی جان هم بسیار تشکر. از شما تشکر، از برنامه‌تون هم تشکر. خدا کمت نکنه. کدام گپ نو خو نوردی از اولس که گفتن که شال کنه نگو کابل قدیم بود. کابل قدیم بگو. یکی یک صفی است لنگ است. اما زیاد سلام برای شما رسان. صفی جان. خب خیر است. از خوش صفای کابل. این انگور شمالی هم براتون از این خانه آوردن. وکیل صاحب انگور شمالی را به خدا سعی که تو سعی کو ما ناق نگفتیم وکیل صاحب که دمی کابل قدیم که میایی از همی کوچه و پس کوچه و تا و بالایش یک دکت عشق و محبت و صمیمیت میباره. نمیباره؟ میباره. چرا نمیباره؟ اما تو نیست؟ چرا نه؟ یک وقت اگه چیز می بود در شهر قدیم که یک کوفته را پخته میکردن 10 خانه 20 خانه او سو بوش میرفت. حالا که در خانه در دالیز پخته کنی بوش در خانه‌ت نمیبینی. اما تو راست که یک روز ما رو نگفتی. خب خیلی وکیل صاحب دستت بگیرم. بسیار زیاد تشکر. محبتش شهر قدیم بسیار زیاد. محبتش هم بسیار زیاد است. یک دانه این همیشه باشه. خیلی مجبور دیگه ما بگیریم. حالا ایران ماندیم پیره زود بخوریم یا اورا؟ نه اردیشه. بیارم پلاستیکو بچه. بیار پلاستیکا. بچه اندی والا بگیرین دیگه. تقسیم کنین. آفرین. بگی دیگه. آفرین. بگی اینجا بگیرین. بخورین کلتان. بگیرین. بعضتان است. نه کلتان بخورین دیگه. آفرین. تو رو ندادیم. نه بگی یکی شام تو رو. بگی میرم تو بخور. مرا بس است. بیارم پلاستیک ها بس خلطه رو چی کنی؟ برای تو بارم خونه قماندم برای. نه دیگه خواهی زره ما خودمون برای خود نگاه کنیم دیگه پیجام. چی شد سیو ما؟ خوردی بچه. نه یک تحفه به شما. یام سیو تکانه. یک تحفه به شما. شما تقسیم مکان کنید به خداحافظی کنید. این یک شد دیگه. یک شد نگاه میکنم. با اون خداحافظی کنم باز تقسیم مکان. کمی کاسیر و بزرگواریتان ببخشید. این بود گزارش ما از کوچه ملاغلام از کابل قدیم. شمایی که گفته بودین کوچه ملاغلام اینه بر شما با تصویر کشیدیم. کمی کاسیر بازم میگم ببخشید. تا فردا و یک بخش دیگه از کابل. خداوند یار و نگهدار همه ما. شما تشکری خاص میکنم از میمون نوازی این مردم کابل قدیم. خداحافظ.